franco-persien. Voilà, nous voici donc au Palais présidentiel. Bonsoir Monsieur le Président et merci de nous accueillir ici avec Thierry Tuillier en ces jours de Nowruz, le nouvel an iranien. Dans quelques jours, vous serez à l'ONU. À cette occasion, une grande partie du monde attend et espère un geste de paix de votre part, une initiative, une ouverture. Est-ce que c'est votre intention ? شب بخیر آقای رئیس جمهور. من به اتفاق آقای تری تویلیه در خدمتتون هستیم در این روز نوروز سال نو ایرانی. تا چند روز دیگر جناب عالی در سازمان ملل متحد خواهید بود و بخش مهمی از جهان منتظر حرکتی از سوی ایران هست، حرکتی صلح‌آمیز، حرکتی که نشان دهنده گشایش ایران و نوعی همکاری با جامعه بین‌المللی باشه. Alors, quelle est votre question au juste? Est-ce que c'est Oui. Est-ce que c'est l'intention de Monsieur le Président de faire une ouverture ou de prendre une initiative à l'occasion de sa venue au Conseil de sécurité de l'ONU sur le dossier du nucléaire? آیا به اصطلاح ابتکاری حرکتی در این جهت که گفتن در هنگام اقامتتون در اونجا وجود خواهد داشت یا خیر؟ Changement de position iranien ou une initiative? یک تغییری در موضع ایران یا یک ابتکار جدیدی از سوی ایران؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من ابتدا سلام عرض میکنم به ملت خوب و صمیمی فرانسه و همه فرانسوی زبانان و به شما هم خوش آمد میگم در تهران در یک هوای بسیار دلپذیر و روز زیبای بهاری اومدید تهران و با هم گفتگو میکنیم. خب من اعلام کردم که در روزی که بناست در موضوع هسته ایران صحبت بشه به شورای امنیت خواهم رفت و اونجا مواضع ملت ایران رو بیان خواهم کرد. ملت ایران همواره یک ملت صلح‌طلب بوده. ما هیچگاه در مقابل هیچ ملتی نبودیم. اما درباره واژه‌هایی که شما به کار بردید حرف‌های فراوانی هست. اینکه جامعه جهانی یا گشایشی از سوی ایران یا اقدامی در جهت صلح از سوی ایران، اینها عبارتی است که خیلی جای بحث داره. ما فکر میکنیم با بعضی از قدرت‌های زورگو و خودخواه طرفیم، نه با جامعه جهانی. جامعه جهانی بیش از 6 میلیارد انسانی هستند که روی کره زمین زندگی میکنن و بیش از 190 کشور. ما با همه گفتم یک بخش مهمی از جامعه. برخی از قدرت ها اونم فقط دولت هاشون نه مردمشون. ما با مردم آمریکا هم رابطه خوبی داریم، همینطور با مردم انگلیس، اما با دولت هاشون نه، چون دولت هاشون دولت های خودخواهی هستن. اونها میخوان زور بگن. اینجا هم ایرانه، کانون جوشش فرهنگ و تمدنه، یک ملت بزرگ زیر بار زور نخواهد رفت، اما اهل گفتگو هست. من فکر میکنم ملت فرانسه هم همینطوره. ملت فرانسه حاضره که درباره استقلال خودش یا حقوق مسلم خودش کوتاه بیاد؟ تاریخ اینو ثبت نکرده. برای ملت ایران همین ثبت نشده. البته ما پیشنهادهای خوبی تا امروز دادیم.
از این به بعد هم پیشنهادهای بسیار خوبی خواهیم داد، اما پیشنهادهای ما مبتنی بر قانونه و بر حقوق مسلم ملت ایران. Vous allez formuler d'autres propositions à l'occasion de votre venue à New York? آیا شما پیشنهادات دیگری را در زمان اقامتتون در نیویورک مطرح خواهید کرد؟ بله، پیشنهادهای ما همش بر اساس قانون و بر اساس حقوق مسلم همه ملت ها از جمله ملت ایران خواهد بود. نه لزوما اون چیزی که دولت آمریکا یا انگلیس میخواد. Est-ce que, par exemple, vous êtes prêt à accepter une suspension de vos activités nucléaires, de l'enrichissement nucléaire, en échange d'une suspension des sanctions? آیا مثلا شما حاضر هستید که غنیسازی رو متوقف کنید در مقابل توقف تحریم ها و مجازات ها علیه ایران؟ غنیسازی ما یک کار کاملا قانونی است، اما اقدامات آمریکا و انگلیس در شورای امنیت کار کاملا غیر قانونی است. آیا میشه یک کار غیر قانونی رو با یک کار قانونی معادل قرار داد؟ این خنده‌دار نیست که در دنیایی که این دو قدرت ساختند خودشون انواع نیروگاه‌ها و چرخه‌های تولید سوخت رو در اختیار دارند و استفاده می‌کنند، حتی از مسیر صلح‌آمیز هم منحرف شدند، اما در مقابل کار کاملا قانونی و صلح‌آمیز ملت ایران می‌ایستند. نه دو چیز جدا از هم هستند، معادل نیستند که ما می‌خوایم در برابر هم قرار بدیم. Donc vous n'acceptez pas l'idée d'une suspension de vos activités nucléaires. بنابراین شما حاضر به پذیرفتن توقف غنیسازی هسته‌ای در ایران نیستید؟ این یک خواسته غیر قانونی است. Comment, Monsieur le Président, pouvez-vous convaincre tous ceux qui nous regardent que l'Iran n'enrichit pas de l'uranium à des fins militaires? Comment pouvez-vous convaincre que vous n'êtes pas en train de mettre au point une bombe atomique? چگونه آقای رئیس جمهور شما می توانید تمام کسانی که همینک ما رو می بینند متقاعد کنید که فعالیت‌های ایران، فعالیت‌های غنیسازی ایران در جهت ساخت بمب هسته‌ای نیست؟ شما فکر می‌کنید چطور میشه متقاعد کرد؟ آیا راهی جز آژانس و نظارت‌های آژانس و قانون وجود داره؟ Mais vous ne donnez pas toute liberté aux inspecteurs de l'AIEA, de l'ONU, pour contrôler vos installations. ولی شما آزادی کامل برای در واقع بازرسان آژانس رو فراهم نکردید. چرا؟ اتفاقا ما بیشترین همکاری ها رو با آژانس انجام میدیم. خوبه که آژانس یک گزارشی از نظارت ها و همکاری ها رو منتشر بکنه تا معلوم بشه کدوم کشور بیشتر از همه همکاری کرده. من فکر میکنم یک آمار مقایسه‌ای خیلی روشنگر هست. آژانس اعلام بکنه آمریکا، انگلیس، کشورهای اروپایی، دیگران چقدر همکاری کردن، ما چقدر همکاری کردیم. تمام مراکز هسته‌ای ما زیر دوربین هاست. ده‌ها گزارش آژانس منتشر کرده. در تمام اینها اعلام کرده که هیچ انحرافی مشاهده نشد. البته آژانس هم باید طبق قانون کارش رو انجام بده. Mais l'agence a dit aussi que l'Iran avait caché, en quelque sorte, l'ampleur de son programme nucléaire. Elle a noté, cette agence aussi, des violations à l'égard de vos engagements vis-à-vis de cette agence. ولی طبق گزارش‌های آژانس ایران در واقع وسعت فعالیت‌های هسته‌ایش رو پنهان کرده بوده و برخی از فعالیت‌ها رو نیز پنهان کرده بوده از دید آژانس. کدوم گزارش؟ Les rapports d'il y a 2 ans, il y a 1 an, quand ils ont conclu ces rapports, au fait que pendant des années, l'Iran n'avait pas effectivement rendu public l'ampleur de son programme nucléaire. ایران به مدت‌های مدید وسعت فعالیت‌های هسته‌ایش رو فاش نکرده بوده. این
حرف درستی نیست. این گزارش متعلق به آژانس نیست. این ادعای آمریکا و انگلیس هست. اونها مدعی هستند که ایران پنهانکاری کرده. تمام گزارش‌های آژانس حاکی از اینه که ایران در مسیر قانون و صلح‌آمیز حرکت میکنه. البته طبیعی است که همواره آژانس سوال‌هایی داره. شما میدونید که یک دوره طولانی آژانس به شدت تحت فشارهای سیاسی آمریکا و انگلیس بود. همون جوری که الان شورای امنیت تحت فشار هست. اما در تمام گزارش‌ها به صراحت تاکید شده که ایران هیچ انحرافی مشاهده نشده است. آمریکا و انگلیس میخوان یه سازوکارهای خارج از قانون تعبیه کنن. و این هم معناش دیکتاتوری جهانی است و یادآور دوران استعمار. Si vous souhaitez jouer la transparence, Monsieur le Président, est-ce que vous êtes prêt à nous dire aujourd'hui combien de centrifugeuses sont en service en ce moment en Iran? اگر شما واقعا مایل هستید که شفاف باشید در اظهاراتتون، میتونید به ما بگید چند تا سانتریفوژ الان در ایران در حال فعالیت هستند؟ شما مأمور آژانس هستید؟ مأمورین آژانس باید بیان گزارش کنن. من روزنامه نگار هستم. خب مأمورین آژانس باید بیان گزارش کنن. شما اگه علاقه‌مند باشید میتونید خودتون مستقیم برید مشاهده کنید. و میتونید فیلم هم بگیرید. Monsieur le Président, moi je voudrais quand même vous reposer la question sur vos objectifs. Est-ce que vous pouvez nous dire ce soir que l'Iran ne cherche pas à fabriquer une bombe? خب ما می‌خواستیم به هر حال اهداف شما رو از اونها مطلع بشیم. آیا امشب شما با صراحت میتونید بگید که ایران به دنبال دستیابی به سلاح هسته‌ای نیست؟ ما که بارها اعلام کردیم. ببینید امروز سلاح هسته‌ای دیگه کاربردی نداره. البته ما به طور اعتقادی دنبال سلاح نیستیم. این سلاح و ساخت این سلاح و کاربرد این سلاح مخالف اعتقادات ماست. البته اگر کسی یک تحلیلگر هوشمند سیاسی باشه میفهمه که امروز دیگه بمب اتمی کاربردی نخواهد داشت. امروز روز بیداری ملت هاست. بمب نمیتونه معادلات انسانی رو حل کنه. شما وضعیت آمریکا در عراق رو ببینید. انبارهای آمریکا پر از بمب‌های نسل سوم و چهارمه. بزرگترین زرادخانه‌ها مال آمریکا و همینطور انگلیس. آیا بمب‌های اتم آمریکا میتونه آمریکا را از باطلاق عراق نجات بده؟ همینطور رژیم صهیونیستی بمب اتم داره. آیا تونست در لبنان پیروز بشه؟ شوروی سابق هم بمب اتم داشت. آیا بمب اتم تونست جلوگیری کنه از فروپاشی اتحاد شوروی؟ نه. امروز روز معادلات انسانی است. اندیشه تعیین کننده است، نه بمب. اونایی که پول مردمشون رو خرج بمب میکنن به مردمشون خیانت میکنن. خوبه این پولها رو خرج بهداشت و رفاه مردمشون بکنن. البته ما ریشه این نوع نگرش رو در آمریکا و انگلیس به خوبی میشناسیم.
اونها نگاهشون به دنیا از موضع کینه‌ورزی است. qui cherchent la revanche dans le monde, اونها با ملت‌ها دشمنن. opposés aux populations, peuples du monde entier, اونها میخوان مسلط باشن بر همه ملت‌ها. dominer tous les peuples فرهنگ ملت‌ها براشون ارزشی نداره. à travers le monde ne leur dit rien. می‌بینید چه هجومی کردن به فرهنگ ملت‌های Et اروپا؟ l'agression qu'ils mènent contre les cultures européennes, همین الان تو فرانسه ببینید چه هجومی از ناحیه فرهنگ agression culturelle بی‌بندوبار آمریکایی هست. contre la culture française. اونا میخوان دنیا رو با دشمنی و با جنگ اداره کنن. Ils entendent contrôler le monde par la guerre, par l'hostilité, par l'agression. اما ما نگاهمون نگاه انسانی است. La vision est différente. Il s'agit d'une vision humaine. ما میگه ملت‌ها Il باید s'agit با des هم دوست choses, باشن، nous sommes pour l'amitié entre les peuples, گفتگو کنن. nous sommes pour le dialogue entre les peuples. از نگاه ما همه ملت‌ها محترمن. Sur la base de nos convictions, tous les peuples sont respectueux. همه Il faut انسان‌ها respecter محترمن tous les hommes. Il faut respecter tous les hommes. و باید به همه احترام بذاریم. Il faut donc respecter tous les êtres باید دنیایی بسازیم که همه دوست هم باشن، dans lequel tout le monde est ami. نه اینکه عده‌ای مسلط بر دیگران. Et non pas laisser que certains dominent d'autres. ما اینو قبول نداره. Voilà, nous ne sommes pas pour cette vision des choses. Alors justement, si votre programme nucléaire inquiète, c'est parce que votre discours est souvent perçu comme menaçant et directement menaçant. Vous avez dit par exemple qu'Israël allait disparaître, avait vocation à disparaître. Vous avez même employé les termes rayés de la carte. Est-ce que c'est un souhait de votre part? Est-ce que c'est une volonté de faire disparaître Israël? اگر موضع ایران نگران کننده هست، یکی از دلایلش هم این هست که گفتمان جناب عالی تا حد زیادی تهدید کننده است. مثلا اظهار اینکه اسرائیل باید از نقشه جهان محو بشه، اینها همگی نگرانی های ایجاد کرده که در مورد پرونده هسته‌ای هم در واقع سرایت کرده. چرا باید نگرانی ایجاد کنه؟ Pourquoi nous devons créer de l'inquiétude? Pourquoi Vous avez employé مگر رژیم صهیونیستی جزئی از اروپای آمریکاست؟ est-ce que Israël est une partie de l'Europe ou des États-Unis? ما فکر می‌کنیم اینا تحمیل به آمریکا و اروپا. Nous pensons qu'ils s'imposent, les Israéliens s'imposent aux États-Unis et à l'Europe. همینطور که تحمیل به مردم منطقه هستن. Comme d'ailleurs ils s'imposent aux gens de la population de la région. من از شما سوال میکنم، Je vous pose la question. اتحاد جماهیر شوروی کجاست؟ L'Union soviétique, où est-ce qu'elle se trouve? آیا محو نشد؟ Est-ce qu'elle n'a pas disparu de la carte du monde? چجوری محو شد؟ Comment elle a disparu? ما برای فلسطین راه حل کاملا انسانی داریم. Nous avons une proposition vraiment très humaine pour régler le problème palestinien. ما گفتیم تمام Nous avons فلسطینی dit ها que tous les در Palestiniens یک همه پرسی pouvaient آزاد شرکت کنند participer à un référendum libre و جنگ 60 ساله خاتمه پیدا. afin de mettre un terme à une guerre qui dure depuis 60 ans. نتیجهش از همین الان معلومه. Le résultat est évident d'ores et déjà. به خاطر همون نتیجه است که آمریکا و انگلیس زیر بار نمیرن. C'est d'ailleurs à cause de ce résultat que les Américains et les Anglais ne sont pas prêts à accepter cette... Pour que les choses soient bien claires, vous souhaitez cette disparition d'Israël? Vous avez la volonté de faire disparaître Israël ou c'est un pronostic? برای اینکه همه چیز روشن باشه، آیا شما واقعا آرزو دارید که اسرائیل از صحنه جهان محو بشه، یا اینکه برنامه‌ای برای این کار دارید، یا اینکه در واقع پیش بینیتون این هست؟ ببینید من راه حل رو گفتم. من فکر میکنم مردم فلسطین هم حق تعیین سرنوشت دارن. اجازه بدیم خودشون انتخاب کنن، مسیحی، یهودی و مسلمان. هر کس که فلسطینی است، هر کس اهل اونجاست در رأیگیری شرکت. من فکر میکنم نتیجه معلومه. در انتخابات سال گذشته دیدیم.
Mais si les Palestiniens choisissent la coexistence de deux États, un État palestinien aux côtés d'Israël, est-ce que vous êtes d'accord avec cette solution? اگر خود فلسطینی ها بپذیرن که دو دولت در کنار هم همزیستی مسالمت آمیز داشته باشند، آیا شما حاضر به قبول اون هستید؟ ما اتفاقا ما همینو میگیم اجازه بدید ملت فلسطین خودش تصمیم بگیره بدون تحمیل در یه فضای آزاد. این حق مردم فلسطین. بذاریم خودشون تصمیم بگیرن. نوع حکومتشون رو خودشون تعیین کنن. Avec Israël comme voisin. با اسرائیل به عنوان همسایه. ببینید بذارید ملت فلسطین خودش راجع به کشور خودش تصمیم بگیره. این که حق مردم فلسطین. اما برای من یه سوال مطرحه. برنده جنگ اول و دوم جهانی کی بود؟ این مناسباتی که بعد از جنگ دوم شکل گرفته به نفع کیه؟ به نفع فرانسه است؟ آلمان؟ کشورهای اروپایی است؟ به نفع آسیا؟ آفریقا؟ آمریکای لاتین؟ یا نه؟ فقط به نفع صهیونیست هاست؟ و به نفع یک گروه اقلیت حاکم در آمریکا؟ و در انگلیس؟ بقیه ملت ها همه دارن ضرر میبینن. شما به فرانسه نگاه کنید. جایگاه فرانسه توی این 60 سال از کجا به کجا رسیده؟ الان فرانسه در معادلات جهانی چه نقشی داره؟ این کاهش پیدا کرده یا ارتقا پیدا کرده؟ نتیجه کاملا روشنه. بعد از جنگ دوم جهانی یه مناسباتی رو سازمان دادن که فقط یه عده قلیلی ازش سود میبرن و بقیه ضرر میکنن. همه دارن ضرر میکنن. اینها هر جایی که میخوان هزینه بکنن کشورهای اروپایی رو هم وارد میکنن، خسارت‌هاشون رو تقسیم میکنن توی دولت‌های اروپایی و هر جا سود خالص باشه به تنهایی سود رو میخورن. من فکر میکنم حرفی که میزنم حرف ملت‌های اروپایی هم هست. امروز ما با بعضی از دولت‌های اروپایی وقتی صحبت میکنیم میگن ما تحت فشار آمریکا هستیم. میگن ما تحت فشار صهیونیست‌ها هستیم. چرا باید اینطوری باشه؟ و این فشار تا کی ادامه داره؟ 60 سال گذشت دیگه. آیا میشه یه تاریخی بذاریم که دیگه فشار آمریکا و صهیونیست‌ها تمام بشود؟ بیایم تو یک معادلات عادلانه و موازنه عادلانه با هم زندگی بکنیم. سوال من اینه واقعا چه کسانی میخوان رابطه بین ملت ایران و ملت فرانسه رو مخدوش کنن؟ چرا باید بین ملت ایران و ملت فرانسه جدایی باشه؟ Mais la France, justement, a été choquée par une autre de vos déclarations sur l'Holocauste que vous avez qualifié de mythe, avec aussi ce colloque organisé au mois de décembre. Pour vous, est-ce que le génocide juif est une réalité historique ou pas? ولی خب ملت فرانسه هم از برخی اظهارات دیگر جناب عالی بسیار متعجب شدند، از جمله موضوع به اصطلاح هولوکاست که جناب عالی اون رو اسطوره‌ای
قلمداد کردید که در گرد همایی دسامبر گذشته مورد تاکید قرار گرفت. آیا جناب عالی نسل‌کشی یهودیان رو در جنگ جهانی دوم منکر می‌شوید؟ من فکر می‌کنم این سوال شما بیشتر برمیگرده به مردم فرانسه تا به من. یعنی این سوال شما فرانسه به روشنی پاسخ دادند و فرانسویان از طریق تاریخ نگارانشون. اجازه بدید که تشریح کنم. این سوال شما به نوعی چهره مردم فرانسه رو مخدوش میکنه. سوال اینه از ماجرای هولوکاست چه کسانی سود میبرن؟ سوال من این بود هولوکاست اگر درسته در کجا واقع شده؟ چرا مردم فلسطین باید تاوانش رو پس بدن؟ Vous dites si l'Holocauste a existé, ça signifie que vous n'en êtes pas sûr malgré tous les travaux des historiens. شما میگویید که چنانچه هولوکاست واقعیت داشته باشد بنابراین تردید دارید در مورد بگید حالا راجع به اینم صحبت می‌کنم. سوال اینه که اگر هولوکاست در اروپا واقع شده چرا مردم فلسطین باید جبران کنن؟ چرا اونها باید 60 سال از خونه‌شون آواره بشن؟ چرا باید خانه ها رو سر زن و بچه فلسطینی خراب بشه؟ چرا اونا باید سرزمینشون رو بدن به صهیونیستا؟ اونا که نقشی نداشتن. اونا بیگناهن. چرا کسی که اگر جنایتی بوده باید جنایتکار تاوانش رو پس بده؟ اما یه سوال دوم هم هست. اگر یک واقعیت تاریخی است نباید از تحقیق درباره اون دانشمندان رو منع کنید. شما از زمان خودتون رو بیارید بیرون، در موضع تاریخ بنشینید، به صحنه نگاه کنید. این کار شده البته در گذشته. به صحنه نگاه کنید. 60 ساله که مردم اروپا دارن خسارت میپردازن. خسارت مالی و خسارت سیاسی. بسیاری از احزاب و سیاستمداران اجازه اظهار نظر مستقل ندارن. حق ندارن راجع به صهیونیست‌ها حرف بزنن. چرا؟ Et parce que par ailleurs les historiens ont longuement travaillé sur ce sujet. اونها این شک میشه که در واقع بخوان واقعیات تاریخی رو منکر شوند. در تاریخ هزاران واقعیت اتفاق افتاده. در جنگ دوم جهانی 100 میلیون انسان کشته شدن. 60 میلیون عزم. آیا اون 54 میلیون دیگه انسان نیستن؟ تحقیق درباره اون 54 میلیون آزاده، درباره بقیه آزاد نیست؟ اجازه بدید. این خیلی بده که در تاریخ ثبت بشه فرانسه که با انقلابش واژه‌های آزادی و حقوق انسان‌ها رو وارد ادبیات سیاسی اروپا کرد، امروز مورخین و محققینش رو به خاطر تحقیق درباره هولوکاست زندانی میکنه. این قضاوت تاریخه و این همون هزینه سیاسی است که مردم فرانسه دارن میپردازن. برای کی؟ برای یک گروه صهیونیست. ما با این موافق نیست. Mais vous savez, on parle beaucoup aussi des 60 millions de victimes. Mais pourquoi ne pas reconnaître qu'il y a eu 6 millions de victimes juives dans des camps nazis qui ont été exterminés parce qu'ils étaient juifs? Alors que les historiens
ont travaillé sur cette question. راجع به 60 میلیون در واقع قربانی جنگ‌های جهانی صحبت میشه، ولی چرا مانع از این بشیم که راجع به این 6 میلیون نفری که در اردوگاه‌های نازی به قتل رسیدن فقط به خاطر اینکه یهودی بودن صحبت بشه؟ ما که میدونید ما برای همه احترام قائلیم، یهودی، مسیحی، مسلمان. کشور ما هم آزادن، نماینده دارن در مجلس ما. شما میدونید ما طبق قانون هر 150,000 نفر یک نماینده دارن. اما تعداد یهودی ها 20,000 نفر هم نیست، یک نماینده دارن. ما میگیم جان و مال همه انسان ها محترم است. ما هر جنایتی رو محکوم میکنیم. اما سوال اینه که چرا اجازه نمیدن راجع به این تحقیق بشود؟ چه سری در این هست؟ من براتون میگم و همینطور برای مردم اروپا. سرش اینه که اگر راجع به اون تحقیق بشه این سلطه 60 ساله یک گروه صهیونیست متزلزل خواهد شد. که تا اعماق ساختارهای برخی از حکومت‌ها نفوذ کردند. مردم اروپا با این موافق نیستن. شما همینو میتونید تو فرانسه به رأی‌گیری بذارید. من اطمینان دارم مردم فرانسه با جنایت‌هایی که صهیونیست‌ها در فلسطین میکنن مخالفن. هر روز تجاوز میکنن، ترور میکنن، تهدید میکنن، خانه رو سر زن و بچه خراب میکنن، دانش آموزان رو تو خیابون به رگبار میبندن. با هلیکوپتر افراد رو ترور میکنن. شما فکر میکنید مردم فرانسه با این جنایت ها موافقن؟ هرگز. مردم فرانسه مردم فرهنگی هستند. ادبیات فرانسه، فرهنگ فرانسه، تاریخ فرانسه. ملت فرانسه ملت بزرگه، پایه‌گذار تمدنه. اتفاقا رابطه ملت فرانسه با ملت ما همیشه رابطه خوبی بوده. به خصوص در دوره انقلاب که رهبر بزرگ ما اومدن در فرانسه، این رابطه عاطفی خیلی تعمیق شد. اما فکر میکنیم صهیونیستان نمیخوان رابطه بین ملت‌ها رابطه دوستی باشه. اونا میخوان تفرقه و دشمنی باشه تا اونا حاکم باشه. و هر کس هم سوال میکنه راجع به اونها فوری متهمش میکنه. من یه معلمم، سلاحم هم قلم و زبانم. تو زندگی بیا مورچرم نکشتم تا همه هم دوست دارم. اما سوال میکنم، اونها از سوال میترسن. 60 ساله به بهانه هولوکاست مردم فلسطین قتل عام میشه و به اروپا تحمیل میشه. ما اینو نمیخوام. En tout cas, on ne vous a pas entendu reconnaître officiellement que d'après vous, l'Holocauste était bien une réalité historique. Est-ce que ce style
votre style avec ces déclarations est critiqué aujourd'hui en Iran. Est-ce que ces déclarations ne vous ont pas éloigné de la population? Est-ce que vous ne vous sentez pas plus isolé? On entend des critiques se faire jour contre vos déclarations et on dit que ça isole l'Iran. البته سبک گفتار جناب عالی به نظر میرسه که تا حدی امروزه مورد انتقاد هست و جناب عالی هیچ وقت هم واقعیت هولوکاست رو نپذیرفتید و امروزه شاید بتوان گفت که بسیاری انتقاد میکنن از سبک جناب عالی و همچنین این باعث شده از مردم دور شده اید و یا اینکه به قولی ایران رو در انزوا قرار دادید با این گونه در واقع موضع ها. نظرتون چی هست؟ میتونیم امتحان کنیم از مردم اروپا، شما سوال بکنید. من فکر می‌کنم مردم اروپا طرفدار همین ادبیاتن. مردم اروپا صهیونیست‌ها رو دوست ندارن. میتونید سوال کنید. البته شماها نه رسانه‌هایی که وابسته به صهیونیست‌ها هستن. رسانه‌های مستقل. شما فکر میکنید که ما از سوی صهیونیست‌ها کنترل میشیم؟ نه خیر، گفتم شماها میتونید. نه شماها که مستقل هستید. چون شما رو مستقل میدونم با شما گفتم. چون با ملت فرانسه احساس نزدیکی داریم. شما خودتون اینا رو میدونید. Mais pour parler de l'Iran, puisqu'on parlait de l'Iran, on a constaté qu'il y avait eu des manifestations d'étudiants, vous contestant, n'étant pas d'accord forcément avec votre politique. C'est un élément nouveau en Iran. Votre camp a perdu les élections locales l'année dernière. Comment vous analysez cet isolement et finalement ce recul au sein de votre propre pays? البته ما در ایران در گذشته شاهد تظاهراتی بودیم از سوی دانشجویان که با نظرات و سیاست‌های جناب عالی موافق نبودند. وضعیت جدیدی ظاهراً ایجاد شده و حزب شما هم در انتخابات اخیر موقعیت خودش رو از دست داد. آیا انزوا و نوعی عقب نشینی در مواضع خودتون احساس می‌کنید؟ من نمیدونم این اخبار رو کی به شما داده. ما چون نشستامون کاملا آزاده و بدون هیچ کنترل. در یه جمعیت 2000 نفری دانشجو 1900 نفر موافق من حرف می‌زدن، 100 نفرم مخالف. و اونایی که اقلیت محض بودن فریاد می‌زدن که احساس آزادی می‌کردن. و در انتخابات شوراها من حزبی ندارم که شرکت کرده. شما باید برید تو مردم بفهمید چه خبر. امروز ملت و دولت یکی هستن. و این زبان ملت ایران از طرف فرزند ملت ایران. Deux questions, si vous le voulez bien. La première, si vous êtes attaqué par les États-Unis. چون فرانسوی هستید بیشتر دارید وقت میگیرید. Merci. Merci. Est-ce que vous craignez une attaque américaine puisque ce scénario n'est pas écarté par Washington? آیا شما نگران از یک حمله امریکا بر علیه ایران هستید چون این فرضیه از سوی واشنگتن کنار گذاشته نشده؟ نه نگران نیست. به دو دلیل. یکی اینکه شرایط مطلقا چنین اجازه ای رو نخواهد داد. و فکر میکنیم در آمریکا هم عقلایی هستند که مانع از اقدامات دیوانه‌وار بشه.
و دلیل دومی که ما Et la deuxième raison, یاد c'est گرفتیم que به خوبی از nous خودمون avons دفاع کنیم. appris nous défendre de la meilleure façon possible. بلدیم خودمون رو حفظ کنیم. Nous connaissons, nous savons nous préserver. تجربیات تاریخی اینو به ما Nous آموخت. avons une grande expérience qui nous a 8 instruits sur ce سال plan. جنگ سنگین 8 ans de guerre très lourd. متاسفانه دولت‌های اروپایی هم حامی les صدام بودن. gouvernements européens ont apporté leur soutien à Saddam. البته رهبر صدام اصلی حسین. جنگ آمریکا و انگلیس بودن Mais il faut dire que ceux qui ont dirigé la guerre contre nous, c'était les Américains et les Anglais. که از صدام استفاده کردن علیه ما Ils ont abusé de Saddam contre nous, ils l'ont utilisé contre و متاسفانه کشورهای اروپایی هم به دنبال خودشون کشیدن. nous. Et malheureusement, c'est un fait historique que les Européens ont suivi les Américains et les Anglais sur ce این plan. همون جاهایی است که سودش رو آمریکا برد، Et خسارتش رو اروپا. Et voilà un exemple où les bénéfices, ce sont les Américains qui les ont empochés et les dégâts, ce sont ملت les ما بلد از Européens خودش qui ont دفاع payé. کنه. Mais le peuple iranien sait se défendre. اما من تقریبا مسئله نظامی رو منتفی میدونم. Je crois que c'est hors de question une attaque militaire ou une solution militaire, pour ma part. Alors, vous n'êtes pas un religieux, et pour autant, dans chacun de vos discours, il y a des références religieuses. Est-ce que le religieux peut guider une politique aujourd'hui? جناب عالی یک فرد در واقع روحانی نیستید، ولی در گفتارهایتون، در مواضعتون غالباً ارجاعاتی دارید به اصول مذهبی و دینی. آیا فکر میکنید که در زمان کنونی مذهب میتونه هدایتگر سیاست باشه؟ البته میدونید من یه استاد دانشگاه هستم و ریاضیات هم خوندم و بعد مهندسی. الان هم مهندس ترافیک و برنامه‌ریزی حمل و نقل و شغل اصلیم تدریس و تحقیق. اما نظام ما یه نظام دینی است. ما فکر می‌کنیم تنها راه برای بشر استفاده از ارزش‌های دینی است. این مشکلاتی که امروز دنیا داره به خاطر دوری از دینه. البته دین درست و حقیقی، نه دین تحریف شده. دین ما میگه فقط خدا رو بپرستید، زیر بار غیر خدا نرید، سایر انسان‌ها رو دوست داشته باشید، عاشق انسان‌ها باشید، بین خودتون با عدالت رفتار کنید، به حق کسی تجاوز نکنید، به کسی ظلم نکنید و زیر بار ظلم نرید، به اموال کسی تجاوز نکنید، دروغ نگید، صداقت داشته باشید. اینا چیزای بدی است. ما فکر می‌کنیم سیاستمدارای امروز چون از این ارزش‌ها دور شدن، زندگی رو بر بشر تلخ کردن. ملت‌ها همه خوبن. ملت‌ها همه خوبن. همه دوست دارن در صلح و صفا زندگی کنن. ملت‌ها مشکلی ندارن. اما سیاستمداران دروغگو و خودخواه برای جیب خودشون و حزبشون و شرکتشون جنگ درست میکنن، تفرقه درست میکنن، بین ملت‌ها فاصله درست میکنن. همه پیامبران سیاستمدار بودن.
ont été des hommes politiques. کدوم پیامبر سیاستمدار نبوده؟ Pouvez-vous me nommer un prophète qui ne soit pas homme politique en même temps? اگر حضرت مسیح که پیامبر بزرگ الهی بود Le و پیامبر Jésus-Christ پاک lui-même, بود، qui était envoyé de Dieu, qui est prophète de Dieu, اگر با ظالمین مقابله نمی‌کرد آیا اونها تصمیم می‌گرفتن که ایشون رو به صلیب بکشن؟ pourquoi on l'a condamné? چرا Parce qu'il خواستن به s'est صلیب بکشن؟ opposé aux injustices, aux hommes injustes, au چرا خواستن به gouvernement de صلیب l'époque. بکشن؟ Pourquoi on l'a crucifié? برای اینکه جلوی ظلم ایستاد Parce qu'il s'est opposé à l'injustice. و گفت عادل Mais باشید. il a dit qu'il faut que tous les hommes صادق soient égaux, باشید. justes, sincères. ما فکر می‌کنیم بهترین راه برای بشریت بازگشت La به meilleure دینه. solution pour l'humanité, c'est un retour à la religion et aux vraies valeurs religieuses. Merci beaucoup, Monsieur le Président, de nous avoir reçus ici. On retourne à Paris. C'est à vous, Laurent Delahousse. برای این گفتگو. خیلی متشکرم از شما تشکر می‌کنیم همینطور از مردمی که به این صحبت‌ها گوش فراخواهند. Je voudrais, si je puis me permettre, vous poser une question personnelle. Parce que l'image que nous avons souvent de vous, depuis l'Occident, c'est un président avec un look qui n'est pas conformiste. رئیس جمهوری است که در واقع مطابق اون چیزهایی که امروزه در دنیا وجود داره و پذیرفته شده عمل نمیکنه. Vous portez très peu le costume. Vous êtes souvent habillé comme vous l'êtes devant nous. Est-ce que ça a un sens? پوشش، لباس، شما خیلی آیا این معنایی داره؟ نه فکر می‌کنم این حداقل آزادی‌هایی است که باید به رسمیت بشناسی. Non, il n'y a aucune signification. Je crois que c'est le moindre, enfin c'est le sens de la liberté. J'entends par là, enfin, chacun est libre de disposer de sa liberté vestimentaire. یادتون باشه اگر لباس آمریکایی و فرهنگ آمریکایی رو بپذیریم همه چیز از دست خواهد رفت. Sachez que la culture américaine sur ce plan aussi essaie de s'imposer, mais on va perdre beaucoup de choses en l'acceptant. باید خودمون باشیم. Il faut être soi-même. معنای خاصی نداره جز هم. Aucune signification. البته با sinon مردم cela. آمریکا مشکلی نیست. Mais je répète, je n'ai aucun problème avec le peuple américain. Ça va de soi. Merci. Merci. Merci beaucoup. Franco-Persia.